چون ناکس به ده کت خدایی کند، کشاورز باید گدایی کند. در این خاک زرخیز ایران زمین، نبودند جز مردمی پاک دین. همه دینشان مردی و داد بود، وزان کشور آزاد و آباد بود. چون مهر و وفا بود خود کیششان، گنه بود آزار کس پیششان. همه بنده ناب یزدان پاک، همه دل پر از مهر این آب و خاک. پدر در پدر آریایی نژاد، ز پشت فریدون نیکو نهاد. بزرگی به مردی و فرهنگ بود، گدایی در این بوم و بر ننگ بود. کجا رفت آن دانش و هوش ما، که شد مهر میهن فراموش ما. که انداخت آتش در این بوستان، که آن سوخت جان و دل دوستان. چه کردیم که این گونه گشتیم خوار، خرد را فکندیم و اینسان ز کار. نبود این چنین کشور و دین ما، کجا رفت آیین دیرین ما. به یزدان که این کشور آباد بود، همه جای مردان آزاد بود. در این کشور آزادگی عرض داشت، کشاورز خود خانه و مرز داشت. گرانمایه بود آن که بودی دبیر، گرامی بود آن کس که بودی دلیر. نه دشمن در این بوم و برلانه داشت، نه بیگانه جایی در این خانه داشت. از آن روز دشمن به ما چیره گشت، که ما را روان و خرد تیره گشت. از آن روز این خانه ویرانه شد، که نان آورش مرد بیگانه شد. چون ناکس به ده کت خدایی کند، کشاورز باید گدایی کند. به یزدان که گر ما خرد داشتیم، کجا این سرانجام بد داشتیم.